تو این قسمت ما میخوایم راجع به یکی دیگه از قابلیت‌های کاربردی نرم افزار CST مپ توی این پنجره گوگل مپس و محیط گوگل مپس صحبت کنیم که در رابطه با ارتفاعات یه منطقه است و به طور کلی ابزارهای مختلفی رو که برای ارتفاع یابی توی این پنجره کاربر میتونه استفاده کنن رو توضیح بدیم. منتها قبل از این مسئله یه سری ابزارهایی هست برای فرض کنید پیدا کردن مختصات نقاط. دستوری رو که شورتکاتش کنترل F و البته توی منوهام تو منوی تولز تحت نام فچ کوردینیتس که شما کنترل F میزنین و بعد رو هر نقطه‌ای که کلیک بکنین براتون مختصات لانگلت اون نقطه و مختصات ایستی نورتینگ اون نقطه رو که البته با توجه به سیستم تصویرتونه. بازم اینجا دقت کنین که زونی که توش هستید و اینجا نشون داده میشه با زونی که توی سیستم تصویر ست شده تو نرم افزار هست مطابقت داشته باشه در حالتی که UTM هست. هر نقطه رو که کلیک میکنین بهتون یه سری مختصات میده. برای خارج شدن این دستورم دکمه سمت راست ماوس رو بزنین. برای اینکه محتویات اینجا رو هم پاک کنین که دستور شورتکات کنترل K رو بزنین. یه کامندی هم هست اینجا که البته distance height slope با شورتکات کنترل D و یا اینکه از همین پایین توی کامند باکس وارد کنید DI. حالا اینجا میتونید مقادیر لانگلت وارد کنید یا کلیک بکنید. به همین ترتیب که من الان حرکت میدم وقتی شما کلیک میکنین هم دیستنس رو بین این دو نقطه رو براتون نمایش داده یعنی محاسبه کرده، هم اختلاف ارتفاع رو نوشته، هم شیبو که حالا من میتونم نقاط دیگه ای رو داشته باشم یعنی دو نقطه دیگه ای رو. دقت کنین که توی تمام این قسمت محاسبه فاصله در این حال نرم افزار داره با سرورهای گوگل ارتباط برقرار میکنه و ارتفاعات نقاط هم میخونه که میتونین اختلاف ارتفاع و شیب رو هم حساب کنه. یعنی در واقع یک کاربرد دیگه، یکی از ابزارهای ارتفاع یابی توی همین محاسبه دیستنس نقاط. یه مطلبی رو بگم چه توی بحث نقاط چه تو ترسیم ها، البته تو قسمت های قبلم یه اشاره شد، شما همیشه میتونید به جای کلیک کردن مقدار لانگلت رو هم اینجا وارد کنید یا حتی مقدار ایستی نورتینگ. یعنی برای مثال فرض کنید من میخوام الان دو نقطه دیگر رو تعیین کنم، هولوش اون بالا هست 532 970. بذاریم همینجا می نویسیم 532 970 و فرض کنید 4 میلیون 972 تا حالا این دفعه لانگلت میدیم. یعنی فرض کنید حالا میایم اینجا و 51 درجه و 9 دقیقه اینو میتونیم حالا به صورت با اشار بنویسیم یا بنویسیم 51 درجه و 9 دقیقه و برای دقیقه هم که کرکتر سینگل کوت رو میذارین. حالا اینجا فرض کنید 10 ثانیه هم بود که برای ثانیه دابل کوت رو میذارین ویرگول و لتش هم یا لتیتودش هم یا عرض جغرافیایی 36 درجه 7 دقیقه. پس 36 درجه و 7 دقیقه این رو انتر بزنین، باز اینجا براتون اگه دقت کنین دیستنس رو محاسبه کرده. برای تموم کردن این دستور هم یه کلید انتر بزنین تا دستور خاتمه پیدا کنه. و دقت کنین اگه من الان تایپ مپم رو تبدیل کنم به حالا فرض کنین ستلایت،
نرم افزار خودش اتوماتیک این عکس‌ها رو، در واقع این خط‌ها رو، رنگاش رو عوض میکنه تا واضح تر باشه. من این خط‌ها رو الان میبندم. یکی از ابزارهای ارتفاعیابی پوینت الیویتور هست که اینجا ای بیاین روش ابزارش هست پوینت الیویتور. منتها یه نکته دیگه هم اجازه بدید من راجع به بحث دیستنس خدمتتون بگم. من یه بار دیگه دستور کنترل دی رو میزنم و در واقع دو تا نکته رو، این الان یه دیستنس برای من محاسبه کرده. اولا این دیستنس رو به متر نوشته. اگه من بخوام واحدی غیر از متر داشته باشم توی پرسشنامه، اجازه بدید من الان دستور تموم کنم. توی منوی دیتا و پرسشنامه مپینگ ستینگز همونطور که می‌بینید اینجا واحد طول رو میشه تعیین کرد که انواع و اقسام واحدها هست و در صورتی که شما فرض کنید کیلومتر رو تعیین کنین و اوکی بزنین، می‌بینید که همینجا این عدد الان تبدیل شد به 34 کیلومتر. این بالام تمام مقادیر دیگه به صورت کیلومتره. حالا اگه توی حالتی بودید که برای مثال واحدهای دیگه بود، تو اینجا به جای کیلومتر اگه من یارد بذارم یا حتی مایل و اوکی بکنم، سیستم این طول ها رو فوری بر مبنای واحدی که شما انتخاب کردین محاسبه میکنه. یه مطلب دیگه خود مبنای محاسبه طوله که برای این اگه تو منوی دیتا و این دفعه پرسشنامه گوگل مپ ستینگز برین و توی قسمت تب کلکولیشن میبینین که دو حالت محاسبه دیستنس هست. یکی الیپسویدال ارث مدل، در واقع با توجه به بیضوی کره زمین با توجه به فرمول وینسنتی محاسبه میکنه. یکی این هست. یکی همین که بر مبنای سیستم تصویر، یعنی اگه این تصویر شده باشه، یعنی بر مبنای مختصات نقاط توی سیستم تصویر شده طولها رو حساب میکنه که الان میتونیم ببینید نمونهش رو که البته من اینو با حالت ایستی نورتی میذارم و اوکی میکنم. این عدد عوض نشد، علتش اینه که بر مبنای مایل بود. حالا چون خیلی اون فرمول وینسنتی با خود سیستم تصویر تفاوتی نداره، اجازه بدید من دوباره تو مپینگ ستینگز بیام و اینو تبدیل کنم به حالا متر و اوکی بکنم. این الان 34149 متر با توجه به سیستم تصویره. حالا اگه من روی گوگل مپ ستینگز بیام و اینو الیپسویدال ارث مدل بکنم بر مبنای بیضوی کره زمین، این عدد خیلی مختصر عوض میشه. مثلا 34149 شد 34163. حالا اجازه بدید من اینو ببندم، یعنی پاک کنم. مطلبی رو که در رابطه با ارتفاع یابی خدمتتون میگفتم، یکی از ابزارها پوینتس الیویتوره که شما البته توی منوهام مورد پوینتس الیویتور دارین که این ابزارش رو میتونین اینجا بزنین و همینطور که اولا میتونید شما قبل از که بخواید کلیک بکنید، اولا میتونید که کلیک بکنید تو هر نقطه‌ای که میخواین. من اگر الان اینجا کلیک کنم باز ارتفاع نقطه از گوگل درخواست میشه و ارتفاعش اینجا منعکس میشه یا هر نقطه دیگه ای. البته شما به جای اینکه کلیک بکنید میتونید شیفت رو بگیرین و همینطور که حرکت میکنین در واقع با حرکت شما ارتفاعات مشخص بشه و ببینید تو هر نقطه ای ارتفاع چقدره. همین مطلب توی در حین در واقع کار با دستور دی آی برای پیدا کردن فواصل هم هست. یعنی اجازه بدید من این دستور رو تموم کنم و به جاش دستور کنترل دی رو بزنم، همون برای دیستنس. ببینید من همونطور که حرکت میدم این برای من داره فواصل رو نشون میده. حالا اگه من شیفت رو بگیرم و حرکت بدم، همونطور که میبینین هم فاصله هم اختلاف ارتفاع
و هم شیب رو داره حساب میکنه، که در واقع یعنی که تو همه اینها از سرورهای گوگل داره ارتفاع رو درخواست میکنه و میگیره. حالا من میتونم اینجا کلیک کنم و یه عدد ارتفاعی بر من، یه باکس ارتفاعی همراه با دیستنس و شیب به من نشون میده. پس شما این اولین حالت ارتفاع یابی هست.